یک مقدمه شروع بکنید که چرا براتون غزلیات شمس مهم هست و چرا خواستید غزلیات شمس بخونید. بله. خب دوستان همه میشناسن مولانا رو و میشناسن غزلیات شمس رو، حتما اونس دارن، کمتر کسی هست که اهل دانش و فرهنگ باشه و مولانا رو نشناسه و با مثنوی او و با غزلیات او آشنا نباشه. مولانا از شگفت‌انگیزترین جانهایی است که نه تنها تاریخ فرهنگ ما، که تاریخ فرهنگ بشری به خودش دیده و کسی است که توانسته یک تجربه استثنایی رو با یک زبان استثنایی و تکرار ناپذیر و تقلید ناپذیر بیان بکنه. این قدرت بیان تجربه یک در مولانا به حد اعجاز میرسه. یعنی تفاوت مولانا مثلا با فردوسی اینه که شعر فردوسی درباره تجربه شخصی نیست، بلکه او داستانی رو میگه که باستانیان بارها باز گفتند و گذاردند، ولی مولوی از چیزی سخن میگه که حتی برای خودش ناشناخته بوده پیش از این. خودش میگه که همیشه من چون این مجنون نبودم، ز عقل و عافیت بیرون نبودم. خودش براش یک حادثه بزرگ این عشق و توانایی برای بیان این تجربه ناشناخته بدون پیشینه، بدون همتا، خب یک چیز عجیبی است که انسان رو در برابرش به بهت و احترام وامی داره و کمتر کسی هست که انقدر از در دوران قدیم انقدر از خودش توانسته باشه سخن بگه به این زبان. بسیاری از اون چیزهایی که مولانا درباره خودش و تجربه خودش میگه هنوز هم هیچ مانندی نداره، یعنی هنوز هم تازه است، هنوز هم انگار که هیچ کس نتونسته این گوهرها رو بشناسه یا حتی سودا و جسارت تقلید و الگوگیری از اون داشته باشه. و همین دلیل بسیار بسیار مهمه از جنبه های زبانی و از جنبه های انسانی یک گنجینه یگانه است و خب شناختش هم مشکل، طبیعتاً سطوح مختلفی داره. میشه شعرش رو خوند و لذت برد یا در از آواز ایرانی لذت برد، اما شناخت فلسفی و ادبی و علمی او خب هنوز من فکر میکنم که ما در آغاز راه هستیم و هنوز بسیار مانده. اگر موافق باشید صبح روز یک شنبه رو با چند غزل از غزلیات شمس آغاز بکنیم. امیدوارم که روز و روزگارتون فرخنده و خوش فرجام باشه. جانا صدای من خوبه خانم رو؟ بله آقای خرجی، بسیار عالی.
جانا بیار باده که ایام می رود. جانا بیار باده که ایام می رود. تلخی غم به لذت آن جام می رود. با جام آتشین چو تو از در درآمدی، وسواس و غم چو دود سوی بام می رود. گر بر سرت گل است مشویش، شتاب کن، بر آب و گل بساز که هنگام می رود. آن چیز را به جوش که او هوش می برد، وان خام را بپز که سخن خام می رود. زان باده داده ای تو به خورشید و ماه و چرخ، هر یک بدان نشاط چون این رام می رود. خاموش و نام باده مگو پیش مرد خام، چون خاطرش به باده بدنام می رود. مولانا خب جنبه های استثنایی کم نداره، ولی یکی از استثناهای زبان مولوی و شعر مولوی این هست که شاعران ایرانی خب عادت دارن به انتخاب تخلص دیگه، مثلا تخلص حافظ حافظ، تخلص سعدی سعدیه، و شاعران مدرن هم همینطورن دیگه، تخلص شاملو بامداده، تخلص اخوان سالس امیده. فروغ فرخزاد از اون شاعرانی است که هیچ تخلص نداشت و این جالبه. ولی مولانا به جای اینکه یک واژه رو به عنوان تخلص برای خودش انتخاب بکنه مثل دیگر شاعران، تنها شاعری است که من میشناسم که یک مضمون رو، یک معنی رو به عنوان تخلص انتخاب بکنه، و اون مضمون سکوت هست، خاموشی است، بی سخنی است. بنابراین غزل های مولوی با مضمون خاموشی به پایان میرسه، و خب این از کسی که این همه سخن گفته خیلی جالب هست، کسی که این همه از به اصطلاح پربوترین یا به اصطلاح از نظر تعداد ابیات شعری که مولوی گفته از پرشمارترین شعرها و به اصطلاح سروده هاست در زبان فارسی. کمتر شاعری داریم که این اندازه شعر گفته باشه، این اندازه سخن گفته باشه، ولی همچنان از تنگی یا تنگنای زبان همچنان میناله دیگه، همچنان اینقدر این تجربه براش بزرگه و عظیمه، تنگ است بر او هر هفت فلک چون میرود او در پیروهنم. تمام این جهان رو تنگ میبینه برای بیان این تجربه، و همیشه میناله، و باز در نهایت هم میگه خاموش باش، نمیشه این حالت رو بیان کرد، نمیشه این عشق رو به زبان آورد. گرچه تفسیر زبان روشنگر است، لیک عشق بی زبان روشنتر است. شدم ز عشق به جایی که عشق نیز نداند، رسید کار به جایی که عقل خیره بماند. هزار ظلم رسیده ز عقل گشت رهیده، چو عقل بسته شد اینجا بگو کیش برهاند. دلا مگر که تو مستی که دل به عقل ببستی، که او نشست نیابد تو را کجا بنشاند. متاع عقل نشان است و عشق روح فشان است، که عشق وقت نظاره نثار جان بفشاند. هزار جان و دل و عقل گر به هم تو ببندی، چو عشق با تو نباشد به روزنش نرساند. هر آن که بالش دارد ز آستان عنایت، غلام خفته اویم که هیچ خفته نماند. عشق اکنون مهربانی می کند،
عشق اکنون مهربانی می کند، جان جان امروز جانی می کند. در شعاع آفتاب معرفت ذره ذره غیبدانی می کند. کیمیای کیمیاساز است عشق، خاک را گنج معانی می کند. گاه درها می گشاید بر فلک، گه خرد را نردبانی می کند. گه چو صحبا بزم شادی می نهد، گه چو دریا درفشانی می کند. اندر این طوفان که خون است آب او، لطف خود را نوح ثانی می کند. تا چه خورده است این دهان که از ذوق آن اقتضای بی زبانی می کند؟ تا چه خورده است این دهان که از ذوق آن اقتضای بی زبانی می کند؟ هست مستی که مرا جانب بیخانه برد؟ هست مستی که مرا جانب میخانه برد؟ جانب ساقی گلچهره دردانه برد؟ هست مستی که کشد گوش مرا یارانه؟ از چنین صف نعالم سوی پیشانه برد؟ نعل آن است که بوسگه او خاک بود، لعل آن است که سوی می و پیمانه برد. جان سپاریم بدان باده جان، دست نهیم پیشتر زان که خرد من سوی افسانه برد. شاخ شاخ است دل، شاخ شاخ است دل از رنگ سر زلف خوشش، تا چرا بند چنان موی سر شانه برد. چیز که امروز جهان آن ماست، جان و جهان ساقی و مهمان ماست. رستم دستان و هزاران چو او، بنده و بازیچه دستان ماست. بس نبود مصر مرا این شرف، این که شهش یوسف کنعان ماست. خیز که فرمانده جان و جهان از کرم امروز به فرمان ماست. آن ملک مملکت جان و دل در دل و در جان پریشان ماست. کیست در آن گوشه دل تن زده؟ پیشکشش کو شکرستان ماست. گوشه گرفته است و جهان مست اوست، او خضر و چشمه حیوان ماست. نیست نماینده ز خود، جمله اوست، خود همه ماییم چو او آن ماست. بیش مگو حجت و برهان که عشق در خموشی حجت و برهان ماست. ما را کنار گیر، تو را خود کنار نیست. عاشق نواختن به خدا هیچ آر نیست. بی حد و بی کناری، نایی تو در کنار. ای بحر بی امان که تو را زینهار نیست. تا کار و بار عشق هوای تو دیده ایم، ما را تحیری است که با کار کار نیست. آمد رسول عشق تو چون ساقی صبوح، با جام باده ای که مران را خمار نیست. گفتم که ناتوانم و رنجورم از فراق، گفتا بگیر هین که گه اعتذار نیست. گفتم بهانه نیست، تو خود حال من ببین، مپذیر عذر بنده اگر زار زار نیست. گفتا که حال خیش فراموش کن بگیر، زیرا که عاشقان را هیچ اختیار نیست. آبی بزن از این می و بنشان غبار هوش، جز ماه عشق هرچه بود جز غبار نیست. من اگر دست زنانم
نه من از دست زنانم، نه از اینم نه از آنم، من از آن شهر کلانم. نه پی زمر و قمارم، نه پی خمر و عقارم، نه خمیرم نه خمارم، نه چنینم نه چنانم. من اگر مست و خرابم، نه چو تو مست شرابم، نه ز خاکم نه ز آبم، نه از این اهل زمانم. خرد پوره آدم چه خبر دارد از این دم، که من از جمله عالم به 200 پرده نهانم. مشنو این سخن از من و نه از این خاطر روشن، که از این ظاهر و باطن نه پذیرم نه ستانم. رخ تو گرچه که خوب است، قفس جان تو چوب است. برم از من که بسوزی، که زبانه است زبانم. نه ز بویم نه ز رنگم، نه ز نامم نه ز ننگم. حذر از تیر خدنگم، که خدایی است کمانم. نه می خام ستانم، نه ز کس وام ستانم، نه دم و دام ستانم. هله ای بخت جوانم، چو گلستان جنانم، طربستان جهانم. به روان همه مردان، که روان است روانم. شکرستان خیالت بر من گل شکر آرد، به گلستان حقایق گل صد برگ فشانم. چو درآیم به گلستان گل افشان وصالت، ز سر پا بنشانم، که ز داغت بنشانم. عجب ای عشق، چه جفتی، چه غریبی، چه شگفتی. چو دهانم بگرفتی، به درون رفت بیانم. عجب ای عشق، چه جفتی، چه غریبی، چه شگفتی. چو دهانم بگرفتی، به درون رفت بیانم. چو به تبریز رسد جان سوی شمس الحق و دینم، همه اسرار سخن را به نهایت برسانم. منم آن دزد که شب نقب زدم، ببریدم سر صندوق، گشادم گوهری دزدیدم. ز زلیخای حرم چادر سر بربودم، چو بدیدم رخ یوسف کف خود ببریدم. چو بگفتم ببرم سر، سر من گفت آمین. چو غمش کند ز بیخم، پس از آن روییدم. این چه ماه است که اندر دل و جانها گردد، که من از گردش او بس چو فلک گردیدم. اندر این چاه جهان یوسف حسنی است نهان، من بر این چرخ از او همچو رسن پیچیدم. هله ای عشق بیا، یار منی در دو جهان، از همه خلق بریدم. به تو برچسبیدم، زان چنین در فرحم که از قدحت سرمستم. زان گزیده است مرا حق، که تو را بگزیدم. به نهان از همه خلقان چه خوشا این باغی است، که چو گل در چمنش جامه جان بدریدم. اندر آن باغ یکی دلبر بالا شجری است، که چو برگ از شجر اندر قدمش ریزیدم. بس کنم آنچه بگفتو که بگو من گفتم، وانچه فرمود بپوشان و مگو پوشیدم. شمس تبریز که آفاق از او شد پر نور، من به هر سوی چو سایه ز پیش گردیدم. ولی دوستان نکته‌ای ندارن، اگر بخوان چیزی بگن جای من اشتباه خوندم یا دوست ندارن که این غزل ها رو بخونیم بگن. نه آقای خرجی، بسیار عالی. نه خوشحال هستم، بفهم.
جان منی جان منی جان من، آن منی آن منی آن من، نور منی باش در این چشم من، چشم من و چشمه حیوان من. گل چو تو را دید، گل چو تو را دید، گل چو تو را دید، به سوسن بگفت سرو من آمد به گلستان من. از تو پراکنده تو چونی بگو، زلف تو و حال پریشان من. دست فشان مست کجا می روی، پیش من آ ای گل خندان من. می نروم هیچ از این خانه من، در تک این خانه گرفتم وطن. سر نهم آنجا که سرم مست شد، گوش نهم سوی تنن تن تنن. نکته مگو هیچ به راهم مکن، راه من است این تو را هم مزن. جان من و جان تو هر دو یکیست، گشته یکی جان به نهان در دو تن. جان من و تو چو یکی آفتاب، روشن از او گشته هزار انجمن. وقت حضور تو دوتا گشت جان، رسته شد از تفرقه خیشتن. تن زدم از غیرت و خامش شدم، مطرب عشاق بگو تن مزن. خطه تبریز و رخ شمس دین، ماهی جان راز چو بحر عدن. باز رسید آن بت زیبای من، خرمی این دم و فردای من. در نظرش روشنی چشم من، در رخ او باغ و تماشای من. عاقبت الامر به گوشش رسید بانگ من و نعره و هیهای من. بر در من کیست که در می زند؟ جان و جهان است و تمنای من. گر نزند او در من درد من، ور نکند یاد من او وای من. دور مکن سایه خود از سرم، باز مکن سلسله از پای من. آن من است او و به هر جا رود، عاقبت آید سوی صحرای من. جوشش دریای معلق نگر، از لمع گوهر گویای من. گوید دریا که ز کشتی بجه، در رو در آب مصفای من. قطره به دریا چو رود در شود، قطره شود بحر به دریای من. ترک غزل گیر و نگر در ازل، که از ازل آمد غم و سودای من. پیشتر آ ای صنم شنگ من، ای صنم همدل و همرنگ من. شیوه گری بین که دلم تنگ شد، تا تو بگوییش که دل تنگ من. چند بپرسی که رخت زرد چیست؟ از غم تو ای بت گل رنگ من. جان من و جان مرا از تن من باز خر، تا برهد جان من از ننگ من. صلح بده جان مرا و مرا، که از جهت توست همه جنگ من. پای من از باد روانتر شود، گر تو بگویی که بیا لنگ من. من دارم این ابیات رو از روی گزیده آقای شفیع کتانی می‌خونم. یکی از دوستان گفتن اگر فرصت شد لطفاً در مورد این بیت رخ تو گرچه که خوب است، قفس جان تو چوب است، برم از من که بسوزی که زبان است زبانم. گفتن اگر فرصت شد و شما مایل بودین در مورد این توضیحی بدین. چشم، باید برگردم اون غزل پیدا کنم. ای جان و ای دو دیده بینا، چگونه ای؟ وی رشک ماه و گنبد مینا، چگونه ای؟ ای ما و صد شما ز پی تو خراب و مست، ما بی تو خسته ایم، تو بی ما چگونه ای؟ آنجا که با تو نیست چو سوراخ کژدم است،
و آنجا که جز تو نیست، تو آنجا چگونه ای؟ ای جان، تو در گزینش جانها چه می کنی؟ وی گوهری فزوده ز دریا چگونه ای؟ عالم به توست قائم، تو در چه عالمی؟ تنها به توست زنده، تو تنها چگونه ای؟ ای آفتاب از تو خجل، در چه مشرقی؟ وی زهر ناب، با تو چو حلوا چگونه ای؟ زیر و زبر شدیمت بی زیر و بی زبر، ای در فکند فتنه و غوغا چگونه ای؟ ای شاخ شمس مفخر تبریز بی نظیر، در قاب قوس قرب در ادنا چگونه ای؟ یکی از محبوب در این غزل های مولوی برای من این غزل هست که اگر پیدا بکنم. اینطور شروع میشه که صفت خدای داری، چو به سینه ای درائی، لمعان طور سینا تو به سینه وانمایی. صفت چراغ داری، چو به خانه ای که باشی، همه خانه نور گیرد ز فروغ روشنایی. صفت شراب داری، صفت شراب داری، چو یادم رفت، 2000 2000 شور و فتنه، تو اگر به مجلسی درایی، صفت شراب داری، تو اگر به مجلسی درایی، 2000 شور و فتنه فکنی ز خوش لقایی. نه عجب اگر گدایی ز شهی عطا بجوید، عجب آن که پادشاهی ز گدا کند گدایی، و عجب تر آن که آن شه به نیاز رفت چندان که گدا غلط در افتد که مراز پادشاهی. سخنم خور فرشته است، من اگر سخن نگویم، ملک گرسنه گوید که بگو خمش چرایی. تبریز شمس دین را تو بگو که رو به ما کن، غلطم بگو که شمسا همه روی بی وفایی. این که زیباترین غزل های مولاناست. تو نچنانی که منم، من نچنانم که تویی. تو نبرانی که منم، من نبرانم که تویی. من همه در حکم تو هم، تو همه در خون منی. گر مه و خورشید شوم، من کم از آنم که تویی. با همه ای رشک پری، چون سوی من برگذری، باش چون این تیز مران تا که بدانم که تویی. دوش گذشتی ز درم، بوی نبردم ز تو من، کرده خبر گوش مرا جان و روانم که تویی. دوش گذشتی ز درم، بوی نبردی ز تو من، کرده خبر گوش مرا جان و روانم که تویی. چون همه جان روید و دل، همچو گیا خاک درت، جان و دلی را چه محل، ای دل و جانم که تویی. چون تو مرا گوش کشان بردی از آنجا که منم، بر سر آن منظره ها هم به نشانم که تویی. مستم و تو مست ز من،
سهو و خطا جست ز من نرسم، لیک بدان هم تو رسانم که تویی. زین همه خاموش کنم، صبر و صبر نوش کنم، عذر گناهی که کنون گفت زبانم که تویی. مولوی دو جا خودش رو غلام میدونه، غلام دو چیز، یکی غلام آفتاب و یکی هم غلام ماه. حالا من این دو غزل رو میخونم براتون. یکی که غلام ماه هست میگه من غلام قمرم، غیر قمر هیچ مکن. پیش من جز سخن شمع و شکر هیچ مکن. سخن رنج مگو، جز سخن گنج مگو. ور از این بی خبری رنج مبر هیچ مگو. اجازه بدین که بیارم که از روی من غلام قمرم، غیر قمر هیچ مگو. پیش من جز سخن شمع و شکر هیچ مگو. سخن رنج مگو، جز سخن گنج مگو. ور از این بی خبری رنج مبر هیچ مگو. دوش دیوانه شدم، عشق مرا دید و بگفت آمدم. نعره مزن، جامه مدر، هیچ مگو. گفتم ای عشق من از چیز دگر میترسم، گفت آن چیز دگر نیست، دگر هیچ مگو. من به گوش تو سخنهای نهان خواهم گفت، سر به جنبان که بلی، جز که به سر هیچ مگو. قمری جان صفتی در ره دل پیدا شد، در ره دل چه لطیف از سفر هیچ مگو. گفتم ای دل چه مه هستین، دل اشارت میکرد که نه اندازه توستین، بگذر هیچ مگو. گفتم این روی فرشته است عجب یا بشر است، گفت این غیر فرشته است و بشر هیچ مگو. گفتم این چیست بگو، زیر و زبر خواهم شد، گفت میباش چنین زیر و زبر هیچ مگو. ای نشسته تو در این خانه پرنقش و خیال، خیز از این خانه برو، رخت ببر هیچ مگو. گفتم ای دل پدری کن، نکه این وصف خداست، گفت این هست ولی جان پدر هیچ مگو. این خیلی جالب در مولوی و در عرفان ما تأثیر بسیار عمیق مسیحیت رو میبینیم. عرفان و تصوف ما یکی از مهمترین سرچشمه‌هاش مسیحیته. اگر برخورد ما با فرهنگ مسیحی نبود، ما عرفان و تصوف رو نمیتونستیم داشته باشیم. عرفان عاشقانه در حقیقت مدیون مسیحیته. ببینید اینجا میگه که گفتم ای دل پدری کن، نکه این وصف خداست، خدای پدر. این کاملا تعبیر مسیحیه. ما در اسلام خدا پدر نیست، خدا نه لم یلد و لم یولد، خدا نمیزاید نه زاده میشود، بنابراین نه پدر است نه فرزند. این که میگه که امروز مستیم ای پدر، توبه شکستیم ای پدر، این تعبیر پدر که توی مولوی زیاد هست یعنی خدا، کاملا تأثیر مسیحی هست. یکی از اسلام شناسان مشهور اسپانیایی به نام پالاسیوس یک کتاب داره راجع به ابن عربی و اسم کتابش هست اسلام، من به فرانسه خوندم، اسلام
کریستیانیزه یعنی اسلام مسیحی شده، ابن عربی رو و عرفان رو به درستی میگه که اسلامی است که مسیحی شده است. آفتابا بار دیگر خانه را پرنور کنی، دوستان را شاد گردان، دشمنان را کور کن. از پس کوهی برآ و سنگ ها را لعل ساز، بار دیگر قوره ها را پخته و انگور کن. در کانشناسی قدیم سنتی این معتقد بودند که لعل ها و سنگ های قیمتی محصول تابش آفتاب در درازنای زمان هست. مولوی هم میگه که حافظ هم میگه در اون غزل که صد هزاران گل شکفت و بانگ مرغی بر نخواست، اندلیبان را چه پیش آمد، هزاران را چه شد. بعد لعلی از کان مروت بر نیامد سال هاست، سعی باد و باران را چه، تابش خورشید و سعی باد و باران را چه شد. یعنی لعل محصول تابش خورشید و باد و باران بود. اینجا هم مولوی میگه از پس کوهی برآو و سنگ ها را لعل ساز، بار دیگر قوره ها را پخته و انگور کن. آفتابا بار دیگر باغ را سرسبز کن، دشت را و کشت را پرحله و پرهور کن. ای طبیب عاشقان و ای چراغ آسمان، عاشقان را دست گیر و چاره رنجور کن. این چنین روی چمه در زیر ابر انصاف، این چنین روی چمه در زیر ابر انصاف نیست، ساعتی این ابر را از پیش آن مه دور کن. گر جهان پر نور خواهی دست از رو بازگیر، ور جهان تاریک خواهی روی را مستور کن. نشبم نشب پرستم که حدیث خواب گویم، چو رسول آفتابم به طریق ترجمانی، به نهان از او بپرسم به شما جواب گویم. به قدم چو آفتابم به خرابه ها بتابم، بگریزم از عمارت سخن خراب گویم. من اگر چه سیب شیبم، ز درخت بس بلندم، من اگر خراب و مستم سخن صواب گویم. من اگر که سیب شیبم، ز درخت بس بلندم، من اگر خراب مستم سخن صواب گویم. چو دلم ز خاک کویش بکشیده است بویش، خجلم ز خاک کویش که حدیث آب گویم. بگشا نقاب از رخ که رخ تو است فرخ، تو روا مبین که با تو ز پس نقاب گویم. چو دلت ز سنگ باشد، پر از آتشم چو آهن، تو چو لطف شیشه گیری قدح و شراب گویم. چو ز آفتاب زادم، به خدا که کیقبادم، نه به شب طلوع سازم نه ز ماهتاب گویم. بده آن باده نوشین که من از نوش تو مستم، بده ای حاتم عالم قدح زفت به دستم. ز من ای ساقی مردان نفسی روی مگردان، دل من مشکن اگر نه قدح و شیشه بشکستم. قدحی بود به دستم، بفکندم بشکستم، کف صد پای برهنه من از آن شیشه بخستم. تو بدان شیشه پرستی
که ز شیشه است شرابت، می من نیست ز شیره. ز چه رو شیشه پرستم؟ بکش ای دل می جانی و بخسبی من و فارغ، که سر قصه بریدم ز غم و قصه برستم. دل من رفت به بالا، تن من رفت به پستی، من بیچاره کجایم؟ نه به بالا نه به پستم. توی مثنوی میگه تن گشاید سوی بالا بالها، جان گشاید سوی بالا بالها، تن زده اندر زمین چنگالها. این کشمکشی که بین تن و جان انسان هست، جان میخواد بره بالا و تن به سوی زمین گرایش داره و کشش داره. اینم میگه دل من رفت به بالا، تن من رفت به پستی، من بیچاره کجایم؟ نه به بالا نه به پستم. چه خوش آویخت سیبم که ز سنگت نشکیبم، ز بلا چون بشکیبیم من اگر مست الستم. تو ز من پرس که این عشق چه گنج است و چه دارد، تو مرا نیز از او پرس که گوید چه کس هستم. یه هم از من بپرس که عشق چیه و هم از عشق بپرس که من کیم. به لب جوی من، به لب جوی چه گردی؟ بجهی جوی چو مردی، بجه از جوی و مرا جو، که من از جوی بجستم. منم آن مست دهل زن که شدم مست به میدان، دهل خیش چو پرچم به سر نیزه ببستم. فلئن قمت اقمنا ولئن رحت رحلنا، چو بخوردی تو بخوردم، چو نشستی تو نشستم. چه خوش و بی خود و شاهی، هلی خاموش چو ماهی. چو ز هستی برهیدم، چه کشی باز به هستم. بله موافقین دو تا غزل دیگه بخونیم برای وسط ختام؟ بله آقای فرجی. خب من دوست دارم که اون غزلی که دوست دارم براتون بخونم، ولی وقتم برای پیدا کردنشون تباه میشه. بیا ای مونس جانهای مستان، ببین اندیشه و سودای مستان. بیا ای میر خوبان و برافروز ز شمع روی خود سیمای مستان. نمی آیی سر از طاقی برون کن، ببین این قلقل و قوقای مستان. بیا ای خواب مستان را ببسته، گشا این بند را از پای مستان. همه شب می رود تا روز، ای مه به اهل آسمان هیهای مستان. همی گویند ما هم زو خرابیم، چون این است آسمان، پس وای مستان. فرشته و آدمی دیوان پریان، ز تو زیر و زبر چون رای مستان. کلاه جمله هوشیاران رو بودند در این بازارگه، چه جای مستان. میفکن وعده مستان به فردا، تویی فردا و پس فردای مستان. چو مستان گرد چشمت حلقه کردند، که بنشیند دگر بالای مستان. شنیدم از دهان عشق می گفت، منم معشوقه زیبای مستان. و غزل آخر
صنما جفا رها کن، کرم این روا ندارد. بنگر به سوی دردی که ز کس دوا ندارد. ز فلک فتاد تشتم، به محیط غرقه گشتم. به درون بحر جز تو دلم آشنا ندارد. ز سبا همی رسیدم خبری که می پذیدم. ز غمت کنون دل من خبر از سبا ندارد. به رخان چون زر من، به بر چو سیم خامت، به زر او ربوده شد که چو تو دل ربا ندارد. به رخان چون زر من، به بر چو سیم خامت، به زر او ربوده شد که چو تو دل ربا ندارد. هله ساقیا سبکتر، ز درون ببند آن در. تو بگو به هر که آید که سر شما ندارد. همه عمر این چنین دم نبوده است شاد و خرم. به حق وفای یاری که دلش وفا ندارد. برویم مست امشب به وثاق آن شکر لب. چه ز جام کن گریزد چو کسی قبا ندارد؟ چه ز جام کن گریزد چو کسی قبا ندارد؟ به چه روز وصل دلبر همه خاک می شود زر، اگر آن جمال و منظر فر کیمیا ندارد؟ به چه چشم های کودن شود از نگار روشن، اگر آن غبار کویش سر توتیا ندارد؟ هله من خموش کردم، برسان دعا و خدمت. چه کند کسی که در کف به جز از دعا ندارد؟ هم اون بیتی رو که خواستم پیدا کردم، ببخشید اجازه بدین که این غزل رو هم بخونم که امیدوارم که چندان ملولتون نکنم. با این غزل تموم میکنم. همه را بیازمودم، ز تو خوشترم نیامد. چو فرو شدم به دریا، چو تو گوهرم نیامد. سر خنب ها گشادم، ز هزار خم چشیدم. چو شراب سرکش تو به لب و سرم نیامد. چه عجب که در دل من گل و یاسمن بخندد، که سمنبری لطیفی چو تو در برم نیامد. ز پیت مراد دل را دو سه روز ترک کردم. چه مراد ماند از آن پس که میسرم نیامد؟ دو سه روز شاهیت را چو شدم غلام و چاکر، به جهان نماند شاهی که چو چاکرم نیامد. خردم بگفت برپر ز مسافران گردون، چه شکست پا نشستی که مسافرم نیامد. چو پرید سوی بامت ز تنم کبوتر دل، به فغان شدم چو بلبل که کبوترم نیامد. چو پی کبوتر دل به هوا شدم چو بازان، چه همای ماند و عنقا که برابرم نیامد. برو ای تن پریشان، برو ای تن پریشان، تو و آن دل پشیمان، که زهر دو تا نرستم دل دیگرم نیام. سپاسگزارم از همه دوستان و متشکرم از اینکه با من بودید و تحمل کردید این خواندن من رو. اگر جایی فکر میکنید که من اشتباه خوندم یا اشتباه معنی کردم، حالا در این جلسه دیگه، حتما بنویسید برای من، پیام بدید یا در چت بنویسید که من متوجه باشم. گاهی چشمام درست نمیبینه، گاهی فکرم درست کار نمیکنه. به هر حال همه، گاهی سوادم قد نمیده، همه اینها هست. متشکرم میشم اگر گوشزد کنید. خانم
فروغ نکته هست که بخواییم بفرمایید؟ ببخشید من مایکم باز نمیشد. نه بسیار عالی آقای خلجه، به وقت اروپا ما صبح یک شنبهمون رو خیلی خوب آغاز کردیم. بسیار عالی، بسیار عالی. خیلی ممنونم، اوقات خوشی رو برای دوستان آرزو میکنم تا نوبتی دیگر.